سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پختوپزهای خانگی. ما امروز همراه برای افطار یک نمود تنوکچه تیار میکنیم با پیاز کبوتر. پیش از تیار کردن تنوکچه یک دو چی گفتنی هم در تمام ویدیو کامنتر می نویسند که زنها از نمود قالب ها معلومات دید، ما چه خیلی قالب استفاده بریم یا که چه خیلیش خریم. بسیار سوال میشه. خواستم برای زنها از یک دو مغازه در تمام شهر بوده معلومات تمام مفصلتر فهمانم که چه قالب خوبتر، چه خیلیش نقصتر و کدامش استفاده برید، کدامش ارزانتر. همه خواستم برای زنها توصیه هم. من در کامنتری یک بار نوشته بودم، بسیار خواهشمنده شد. بار دیگر خواستم در ویدیو همین گپا گویم که خیر برای زنها با درستتر فهماتر شود. خواهشمنده باشند در کامنتری حتما نویسن که خمیرامای سر میکنیم. محصولات به ما لازم است. من 200 گرم آرد، 120 میلی لیتر شیر، آب شیرگرم، پیاز کبوتک، یک دانه پیاز، کمتر سیر، نمک لازم است. ما در اول خمیر تیار میکنیم. من با آب شیرگرممون نیم قاشق نمک همراه کرده آمیخته میکنیم. آمیخته کرده فقط آب و نمک قطعی خمیر میکنیم. آرده همراه کرده خمیر میکنیم، خمیری سخت میکنیم. از سببی آیلی ما کمتر بودن من کمتر خمیر تیار کردم. شما بسیارتر باشد میتونید 200 میلی لیتر آب همراه کرده خمیر کنید. من خمیری ما هم تیار شد. اکو 10-15 دقیقه پشت میمانیم و نچینکه تیار میکنیم. در اول من همین پیاز یک دانه پیازمو 4 کنجه ریزه میکنیم. نه 4 کنجه ریزه میکنیم همیشه. پیاز مایده کرم اکنون کمتر روغننده میزربانیم که درونی تنوکچامونده سختتر نماند. به سکرواتکا 2 قاشق روغن ریخته پیازمو میاندازیم. پیاز ما هم سرخ شد. من پیازی کبوتکامو ریزه کرده بالا پیاز با همراه میکنیم. شما میتونید اوکراپ پتروشکی هم همراه کنید، میشد با لذت میشد باز هم. من سیره تیار کنم میگذاریم بالا پیاز با. خواهشمند باشید سیر همراه کنید یا که تورق هم کنید میشد. کمتر پریپراوه همراه کرده همیشه آمیخته میکنیم. پریپراوه نمک همیشه شروع آمیخته میکنیم. من نچینکی ما تیار. همین خمیرامو کو به 6 قسم تقسیم میکنیم. نه هر یکشه زوالچه میگیریم. چه گیتیم کو هر یکشه میکشویم. من آرد زده تنوکره میکشویم. من کشادم کو همین نچینکی تیار کرگمویا یک طرفش به میگذاریم. این چوبریک با این محکم میکنیم. ویلکه میزنیم سخت تر زنید که کشاده نشود. من همین تنوکچه کو کرگمویا سکرواتکی خوش به انداخته میپزیم. دو تا طرفش سرخ کرده میگیریم. یک طرفش سرخ شد طرفی دیگه‌ش میپزیم اکو. من تنوکچه ما هم تیار شد.
گرم خوب کمتر مسله میکنیم به دو طرفش. چگونه میبینید تنوکچه ما هم تیار شدن. اکنون درونش میبینیم چه تیار شده است. به نهایت به جایبا تیار شده است. نه درونش. شما هم حتما برای افطار نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما را دستگیری کنید، پادپیساتسیا کنید و یار و دوستان را دعوت کنید. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.